بدین در نه پی حشمت و جاه آمده ایم، از بد حادثه اینجا به پناه آمده ایم. رهرو منزل عشقیم و ز سرحد عدم تا به اقلیم وجود این همه راه آمده ایم. کوچ ایرانیان. بینندگان گرامی، با درود فراوان به شما، بیننده برنامه کوچ ایرانیان در تلویزیون جهانی ایران فردا هستید و ما همچنان مرور میکنیم داستان شکست دولت 37 روزه دکتر شاپور بختیار را و همچنین نگاهی خواهیم داشت به آنچه که در آن روزها و پس از روی کار آمدن حکومت ملایان بر ما گذشت. امروزه ما شاهد این هستیم که در 37 سالگرد غربت نشینی، جامعه مهاجر خارج از کشور جایگاه خودش را در سطح جهانی به دست آورده و بدون شک می تواند در آینده ایران نقش ساز باشد و به هممیهنان داخل کشور یاری برساند. طی این سالها خوشبختانه رسانه‌های ایرانی خارج از کشور مورد توجه هممیهنان ما در سراسر جهان، مخصوصا داخل کشور، قرار گرفته و جایگاه خاص خودش را پیدا کرده. در این هفته ما شاهد این بودیم که نسل جوان کوچ کرده پس از گذشت این 37 سال، جامعه غربت گزیده ما را در سطح وسیع به جهانیان معرفی می کند. در هفته گذشته بابک جلالی، جوان ایرانی ساکن بریتانیا، اولین جایزه جشنواره فیلم روتردام را به دست آورد و بعد نیست بدانید که فیلم برنده شده او رویاهای رادیویی نام دارد که برگرفته از برنامه‌های تلویزیونی و رادیویی ما غربت گزیدگان، مخصوصا رسانه‌های ایرانی لس آنجلس می باشد. به هر حال همانطور که اشاره داشتم، طی این سالها جامعه کوچ کرده تبدیل به نیروی با اهمیت شده است که در آینده ایران هم نقش با اهمیتی بازی خواهد کرد. 4 میلیون مهاجر ایرانی. این کاری رو که کردم نامشو فرار گذاشت. کوچ بزرگ ایرانیان. پس من یه موجود بیخانه هستم. آقای گنجی، من نمیدونم چقدر جنایت کردی. زوب نزن که بچت اوکی اوکی بزن. من الانم در شرایط ترور زندگی میکنم. همون روز من استعفا دادم. از اون جهنم حکومت اسلامی نجات پیدا. بعض از این طلبه ها بعد از انقلاب اعدام شدن. منو توی گونی بکنن، آویزون کنن، با کاب بزنن. هیچ وقت کشور بیگانه وطن آدم نمیشه. از هر 4 نفر آواره یکیش ایرانیست. این 4 میلیون آینده ساز ایران خواهند شد. سالگرد انقلاب اسلامی است. بگذارید با هم نگاهی داشته باشیم به دیدگاه افراد مختلف، صاحب نظران و دستاندرکاران این دگرگونی تاریخی. خاطراتی که شما از اون 37 روز دارید چه است؟ خاطرات مهم آقای شریف. من اونجا که بودم مرتب با کارهای عمرا و مامورین و استاندار و اینا رو من تلفناشون اغلب جواب میدادم. یک حادثه پیش آمد در سنندج. بختیار من خواست و گفت که باید یه هواپیمای ارتشی بریم به سنندج، یه دادیارم با خودت فردار ببر بیدیم چه خواهد. ریخته بودن یه پاساجی رو که مال خمینی نبود، زده بودن داغون کردن. من با یک همشهری آذربایجانی که باز پرس بود، با هواپیمای این ارتش، دو موتور از این هواپیما سوار شدیم. وقتی سوار شدیم هیچ یادم نمیره. کمک خلبان آمد که آقا این لباس های نجات رو بپوشید و اون رفیق آذربایجانمون رنگش پرید، گفت آقا هیکلم داشت، گفت من چجوری اینو بپوشم، من نمیدونم چجوری بیاد پا. گفت آقا جان اونجا که بریم امکان داره با تیر بزنن ما رو. و
بنابراین مجبور اینو بپوشیم. را یادت میدم به هر حال کردیم تنها یادش دادیم که چیکار کن. خوشبختانه پیدا نشد. وقتی هم که ما رفتیم چرندش دیدیم عجب اوضاعیست. یک اتومبیل جلو ما رو نشونده بود، دو تا مسلسل این ور، دو تا مسلسل این ور، یه اتومبیل عقب، یه اتومبیل جلو. با این تشریفات ما از فرودگاه آوردن به سنندج، به لشکر. آقای شهری سرتیب شهریاری بود در سر فرمان، آدم خیلی خوب. عرض کنم رفتیم اونجا و من خواهش کردم که این آقایون بیان رئیس شهربانی نگو، همه رو خبر کردیم آمدن. به یه چیزی جالبی برخوردم، این آقایون با تک تکشون که حرف میزدن بر علیه هم بگه شدید حرف میزدن. وقتی جلسه تشکیل میدادیم همه از هم تعریف میکردن. کاشف به من آمد که اینا خواستن تظاهراتی به نفع شاه بکنن، ژاندارم ها و پاسبان ها را آوردن مشروب خوردن و فرستادن برای تظاهرات با یه از این کادری که همیشه در اختیارشون بود تظاهر کنندگان. اینا رفتن تظاهرات کردن، یکیشون به خمینی فوش داده، یه پاسبان. اینا زاغسیاش چوب زدن تا در خونش، در خونش از پشت با چاقو زده بودن، جا به جا مرده بودن. پاسبان ها و ژاندارم ها میرن تفنگ برمیدارن راه میفتن میان. اول اون پاساژ مربوط به خمینی رو داغون کرده بودن، دادگستری هم همه پرونده هاش ریخته بودن بیرون رو سوزونده بودن. خود بیچاره رئیس دادگستری هم از طبقه دوم خودش انداخته بود پایین در رفته بود. رفتم من تحقیق کردم فرانی حرفا، معلوم شد که اینا. بعد به یک چیز جالب برخوردم، مجسمه بود درست جلوی پادگان، سه تا سرباز دورش میگشتن. من پرسیدم از آقای رئیس سازمان امنیت که تو جلسه که اینا رو برای چی گذاشتن اونجا؟ گفت آقای کردا بیان مجسمه رو میخوان بندازن. مجسمه پادشاه بود؟ گفتم خیلی خوب، دستور بدید این مجسمه رو بذارن تو. وقتی کار قضیه کنده شد بذارن. گفت برای یه سربازمون هم کشته شده، تیراندازی میکنن این کردا بیان. گفتم خب دیگه بدتر. گفتن آن دستور میخواد. گفتم بدین من بنویسم. همینا رو همین مطلب نوشتم که داستان اینه، گذاشتن اونجا. اینا بهترین به نظر من بهتر است که اینو بذارن کنار. وقتی اوضاع آروم شد بذارن سر جاش. این چه زمانی بود؟ چند روز مونده به پایان 37 روز حدودا؟ اوایلش بود. بله بله، هنوز شلوغ بود. بله شلوغ بود. بله عرض کنم که خب گوش کردن این فرمایش شما رو انجام دادن؟ نفهمیدم، چون شبش هم من گفتم که اونجا یه آشنایی دارم بر سنندج، میرم خونه او. گفتن نه آقا ما جا گرفتیم در باشگاه ژاندارمری و از شما باید مراقبت بکنیم. گفتم نه مراقبت نمیخواد. با همون تشریفات من آوردن استانداری. در استانداری یه استاندار آدم مفلوکی هم بود، خیلی دلم سوخت بارش. تلفن کردم اون دوستم آمد با چیز داشت، پیکان داشت، آمد و به هزار زحمت به اینا گفتیم که آقا والا طوری نیست، من میرم اونجا مهمانم شد. رفتم خونه او خوابیدم. پسرش هم به پسرش گفت که اصله بردار برو رو پشت ما کشید بده که اینا اینه نکشن، فردا بندازم بگردن من. خیلی خوب بود، پذیرایی کرد. و صبح هم خیلی جالب بود، وقتی نشستیم صبحانه بخوریم گفت که آبگوره رو با نمک میخوری یا با شکر؟ گفتم آبگوره صبح؟ گفت بله آبگوره رو با صبح باید بخورن، خیلی هم خوبه، همه اینجا بخورن. گفتم از کجا این همه آبگوره میاریم؟ گفت اون کوه رو میبینیم، اون بالا همش درخت بابه. صحیح. هیچ آدم نمیبینه. مسافرت جالبی بوده. فقط بفرمایید که شما در اون 37 روز نقشتون در کنار دکتر بختیار چه بوده؟ یعنی چه مأموریتی داشتید شما؟ عرض کنم که دکتر بختیار به من میخواست که وزیر بشه. صحیح. گفتم که آقای دکتر ما باید حزب ایران رو نگه داریم. گفت راست میگه، اگر تو از حزب ایران بیای بیرون حزب ایران رفته. بنابراین بهتر این است که من تمام صبح و معمولا بیشترم از شام بودم اونجا و عصر میرفتم به حزب سر میزدم، کارهای حزبی رو میکردم.
ما میدونیم که اون 37 روز بسیار سختی بوده و دکتر بختیار با مشکلات فراوانی روبرو بود. شما تو جریان اون مشکلات بودید. یک قسمتش که مربوط به جبهه ملی میشد و پیشگیری هایی که اونها میکردن، بازرگان و دیگران، چقدر شما از اون خاطراتی دارید؟ جبهه ملی که البته خوب عمل نکرد، واقعا خوب عمل نکرد، برای که برخلاف اون چیزی که میگفتن که بدون اطلاع جبهه ملی، این درست نیست. بختیار تمام ملاقاتاشو با جمشید آموزگار و صحبتهایی که با شاه شد و با فرج شد همه رو به در جبهه ملی مطرح کردیم. همه هم میدونستن که جبهه ملی میخواد در بعد از شاه حکومت رو به عهده بگیره. این خواست جبهه ملی بود. منتها بدبختانه سنجابی، نمیدونم حالا چی، اصلا قرار نبود که این سنجابی بره به پاریس. بله. دو روز قبل از رفتنش تلفن کرد به من که بیا منو ببر خونه بختیار. رفتم آوردمش خونه بختیار. دو ساعت بختیار راجع به احزاب سوسیالیست در دنیا با این صحبت کرد. بعدم وقتی خواستم با هم روبوسی کنن که من برش داشتم بردم خونهش، بختیار گفت که شما وقتی برمیگردین یه سرگوشی آب بدین ببین که این آخونده اونجا پاریس چی میگه. نه جبهه ملی، نه کمیته مرکزی حزب ایران، هیچ کس با آقای سنجابی مأموریت نداده بود بره با خمینی بیعتنامه امضا کنه. هیچ وجه. صحبت رفتن به کانادا بود. آقای برومندم 50,000 تومان هزینه سفرش داده بود. صحیح. و این باید میامد برفت به کانادا. یه وقت دیدیم از اونجا، اصلا تعجب آور بود برای ما. تا اونجا که من یادمه سنجابی با بازرگان به دیدن خمینی رفتن. اینطور نیست. نه، بازرگان تک رفته بود، اونم جدا رفته بود. ولی مسئله این بود که این خودش در کتابش می‌نویسه که من رفتم خونه مهدوی نشسته بودم، زمین سفره پهن کرده بودم، کاغذ قلم خواستم و این سه ماده رو نوشتم. البته بنیستر در کتابش می‌نویسه من نوشتم دادم دستش. ولی اون میگه نه، خودم نوشتم. و میبینید که این تنها آدمی است که قبل از خمینی نسخه حکومت اسلامی رو پیچید. در یکی از اون ماده ها میگه اکثریت مردم ایران چون مسلمانن، پس حکومت ایران باید اسلامی باشه. مردک آخه تو بعد بهش گفتم که آقا جان تمام این کشورهای اروپایی همشون 90%+ مسیحی هم، چرا حکومتشون مسیحی نیست؟ بعدم که وقتی برگشت از چیز، من رفتم اعتراض، چون من خیلی رو باز بود باش، حتی داخل اتاق خوابش هم میرفتم، خیلی به من علاقه داشت و هم مثل همون دکتر بختیار. این اغلب هم میگفت که این شریفی و قاسمی اون دوتایی هستن که هیچ وقت سه نمیشن. وقتی آمد من رفتم اعتراض که آقا کی به تو گفته بود بری اونجا؟ این بیعتنامه چی بود؟ گفت سب کن رفت بیعتنامه را آورد، گفت ببین با قلم چیز خمینی اینجا نوشته استقرار. گفتم که خیلی خوب، امضاشون کجاست؟ مگه میشه توافقنامه یه طرفه باشه؟ اصلا این فکر میکرد که نخست وزیره، غرق شده بود در اون جریان و مملکت و کشور باد. و بختیار گفت وقتی این میخواست چیز بشه، نخست وزیر بشه، شاه خواسته بود، من تلفن کردم بهش که عزیز من مملکت داره میره، جبهه ملی یک وظیفه گردنش گذاشته شده، ما سالها میگفتیم که قانون اساسی رو اجرا کنن، حالا میگن بفرمایید، اگر شما کوتاه بیای قبول نکنی، آخونده هستند و برنامه شیخ فضل‌الله. اینا رو بختیار برای من تعریف کرد، گفت همه اینا رو گفتم، گفت نه خاطر جمع باشه. آقای امینی هم به من گفت که وقتی این قرار شد که شاه با چیز رو سنجابی رو دعوت کنه، من دعوتش کردم به خونه، انتظام و من شب نشستیم با آقای سنجابی شام خوردیم و بهش گفتیم که آقا یه لحظه تاریخیه، الان جبهه ملی باید این فداکاری رو بکنه، پا رو به میدان بذاره و الا آخونده میان پدر من بکنه. میگو قول داد به ما، فردا رفت توی ملاقات شاه، قبول مسئولیت رو موکول کرد به مشورت با خمینی. به هر حال در پشت صحنه یک مسائلی حتما میگذشته. شما بفرمایید که
من خاطرم از دکتر بختیار راجب همکاریش با شما با من صحبت کرد، مخصوصا از کاروانسرا سنگی توضیح داد که موقعی که سازمان امنیت حمله کرده بود، و بعدم هر بار که به پاریس آمدم دیدم که همکاری نزدیکی دارید با دکتر بختیار. بعد از 37 روز اون 4 ماه خورده که دکتر بختیار در ایران بود، شما در ایران بودید یا ایران ترک کردید؟ من در ایران بودم و در حزب ایران فعالیت میکردم، شرکتی هم داشتم که بعد از صبح میرفتم تو شرکت، بعد از ظهر میرفتم. البته با بختیار مرتب تماس تلفنی داشتم که مسئله نجات نزیه و مسئله نجات آقای مدنی که داستان ها مفصلی است که من در جریانش بودم، بختیار من فرستاد به اهواز، گفت برو به مدنی بگو که کسی تو رو رئیس جمهور نمی کنه، باش اونجا و من تلاش میکنم که کاری بکنم بلکه بتونم پیادشم در خوزستان، دست به دست هم بدیم یک کاری بکنیم. من پاشدم رفتم به اهواز، خب اونجا آقا همه کاره بود دیگه، خیلی پذیرای خوبی هم کرد چون با من آشنا بود، من از دانشگاه کرمان آشنا شدم، من اونجا چیز بیمه درس میدادم، اونم میامد امور اجتماعی درس میداد، اونجا آشنا شد با بختیارم، من آشناش کردم، یه روز بردم پیش بختیار. عرض کنم گفت نه، من اگر انتخاب بشم خیلی بهتر میتونیم این برنامه رو پیاده کنیم. دکتر بختیار تلفن کردم گفت کسی رو رئیس جمهور نمی کنه، ولی اگر خواست کمکش کنه. رفتیم پیشش با رفقای کمیته مرکزی، در محمود آباد دفتری داشت جاده پهلوی، گفتیم آقا بختیار گفته که ما کمکت کنیم، کمکت کنیم. انتخابات شد و یه روز دیدم مهندس توکلی امیر ابراهیمی، خدا حفظش بکنه، بیا برزدش، وجود نازنینی بود، آدم امینی درسته، و بعد با امین عضو حزب ایران بود، با مدنی همکاری میکرد. بله. او آمد که مدنی کارت داره، رفتیم، معلوم شد که مخفیگاه هست، رفتم اونجا گفت دستم به دامنت، به دکتر بگو من نجات بده، من میکشم. گفتم رفیق تو که گفتی که رئیس جمهور میتونی بشی، آخه تو فکر نکردی که به امیر آقای بنی صدر پپر تحملش نمی کنه، وقت تو رو میارن رئیس جمهور میکنن. به هر حال گفتم چشمو، اومدیم و ترتیب دادیم که ایشون با سیروس آموزگار و با عباس خلوی بختیار و آریانا از ایران خارج شد. به چه ترتیب؟ از کدوم طرف خارج شدن؟ از کوه. از کوه خارج شد. شما با آثار شریعتی که به حق به عنوان معلم انقلاب مطرحه الان رجوع بکنید، در واقع شریعتی دو کار میکنه، یکی این که مارکسیزم که در واقع ادبیات انقلابی مال مارکسیستا بود، تجربیات زیاد، کتاب زیاد، و سر سفره اونا ما میشستیم، مسلمان که انقلاب نکرده بودن، مارکسیستا 100 سال سابقه انقلابیگری داشتن، و تو ایران هم نسل روشنفکرهایی که از پشت حزب توده مونده بود، از زمان مشروطه گفتمان غالب بود، انتشاراتی ها، کتاب فروشی ها، روزنامه نگار های قوی، همه چپ و چپ یا ادبیات جهانی داشت. کاری که شریعتی میکنه در آثارش، یک بخش آثار چپ رو میگیره، در واقع لباس اسلامی تنش میکنه. شما به اسلام شناسی، درس های اسلام شناسی شریعتی رجوع کنید که شاید مهمترین بخش کار فکریشه، یک نگاشت یک به یک با مارکسیسم برقرار میکنه، میگه اینا جهان بینی دارن، ماتریالیسم دیالکتیک ما هم داریم اینه، ماتریال بینش فلسفه تاریخ دارن، ماتریالیسم تاریخی ما داریم اینه اینه، و یک مکتب میسازه درست رو مدل مارکسیستا، جای پرولتاریا میذاره مستضعف، جای امپریالیسم میذاره استکبار. و بنابراین انقلابیگری میراثی که از چپ مونده بود و شد گفتمان غالب در دهه 40 و آرزوی ملت، انقدر این فکر قوی شد که خود اعلیحضرت همایونی محمد رضا شاه پهلوی هم اصلاحاتش رو اسمشو میذاره انقلاب سفید. و اصرار داره تو کتابش که انقلاب واقعی منم. از بالا، یعنی انقلابی که از بله بالا. ولی معتقد انقلاب خیلی چیز خوبیه. یعنی یه ملت به این باور میرسه به دلیل نخبگان جامعه که درمان همه درداش انقلاب. بله، موقعی که رئیس کشور خودش انقلاب کرده دیگه همه انقلاب. بعد شاه نه اینکه سر تئوری ناسیونالیستی نشسته بود،
چون با کودتا 28 مرداد اومده سر کار، برای مخالفین خیلی ساده بود که ازش مشروعیت زدایی کنن. هرگز هم بعد از 28 مرداد مخالفینش نذاشتن این شکاف پر شه. همیشه به رخش کشیدن که تو بی خود داری میگی من ناسیونالیستم، ایرانیم، تو با کودتای خارجی اومدی سر کار. در من حس ناسیونالیستی هم بهش اضافه شد. بحث استقلال ایران، ما وابسته ایم، ما تفکر بازگشت به اسلام نخستین که در همه دنیای اسلام هم بود، هنوزم شما میبینید این تفکر زایش داره، داعش از توش میاد بیرون. نفی غرب، نفی تمدن جدید، نفی عقلانیت مدرن، رفت لباس عرض شود انقلابیگری هم تنش کرد. ایدئولوژی شریعتیه که قرائت ایدئولوژیک انقلابی از اسلام درست کرد. شریعتی تنها نبود، حالا او به عنوان شاخص‌ترین چهره میگم، وگرنه آثار مجاهدین خلق رو بخونید، آثار حتی بازرگان که مال نسل قبل بود در دهه 40 کتاب بعثت و ایدئولوژی رو نوشت. خود شما کجا این جریان بود؟ من مال نسل دهه 50، من سال 1352 وارد دانشگاه صنعتی آریامهر شدم، امروز دانشگاه صنعتی شریف. نسل ما دیگه در دهه 50 چیزی به اون میراث فکری اضافه نکرد، ما فقط به اجرا درآوردیمش. شما بلاز گزارش تاریخی عرض میکنم، ما نسلی بودیم که اون نسخه های روشنفکری دهه 40 رو پیچیدیم، اجرایی، عملیاتی، اعتصاب تو دانشگاه را بنداز، شبکه درست کن، تو مساجد کتاب خونه درست کن، نمایش انقلابی بذار، و از سوار وهیکل شبکه مساجد شدیم. و آقای خمینی روحانی مخالفی بود و دوستانش مثل آقای منتظری که زندان بوده، که ما فقط کافی بود ایدئولوژی انقلابی رو به خورد اینا بدیم، بگیم آقا اصلا اسلام همون انقلابه، پیغمبر هم یه انقلابی بود، چیری که مسلح بود، قرائت اینجوری از امام حسین هم که اسمش روشه، و خون و شهادت و اسلحه و فضل الله المجاهدین علی القاعدین و غیره، و تئوری بسازیم برای مخالفت با شاه. همون موقع بعضی روحانیون سنتی با آقای خمینی انتقاد درون دینی میکردن که آقا حجت شرعی شما نداری با سلطان شیعه مخالفت کنی، که آقای خمینی استدلال میآورد که این دیگه از دین خارج شده، مثلا رفته تاریخ رو عوض کرده، و برای اینکه بتونه همپالکی هاش رو قانع کنه. با کمک روحانیت، در واقع دستپخت فکری مال روشنفکر هاست، مثل مشروطه. بله میدونیم مشروطه هم همین کار روشنفکر ها کردن، رفتن روحانیت رو یار گرفتن، با استبداد زورشون نمیرسید. این دفعه ما بر مدل آرزوی انقلاب اکتبری در واقع اسلامیزه شدهش روحانیت رو همراه کردیم برای پایین کشیدن سلطنت در واقع. بله. که آقای سازگار شد فرش زیر پای آقای خمینی. حالا تعبیر فرش رو نمیدونم درست باشه یا نه، ولی نسل ما در واقع آقای خمینی رهبر انقلاب اگر شد و فاصله گرفت با همه همپالکی ها و دوستانش، یه بخشش مال این بود که آل من آمدن انقلابیون هر کاری هم میکردن میریختن به حساب ایشون، برای اینکه یه رهبری یه پارچه میتوانست که خیلی سریعتر به پیروزی برسونه. حتی خودش هم آدم مصمم، باهوش و لجبازی هم بود. درست. به حال انقلاب جالب هم هست، انقلاب اسلامی همه فعالینش با مدل انقلاب‌های خشونتبار می‌خواستن پیروز شن، چریکی و جنگ و نبرد الجزایر و ویتکونگا، اما ظرف 3 ماه با مدل انقلاب‌های بی‌خشونت که اون موقع هیچ کدوم شناخت نداشتیم، روی کامن سنس و درک متعارف با تاکتیک‌های مبارزات بی‌خشونت پیروز شد. من در واقع همون جایی بودم در 23 سالگی که دکتر یزدی بهم زنگ زد که آقا رو امام آوردیم پاریس و محسن بهت احتیاج، 4 بعد از اون که گفت من 8 شب تو هواپیما بودم و پیوستم به تیم، رفتم هم ایران نمیدونم سپاه رو درست کنیم. اون اول 3 ماه البته من توی چوره فرمانده اول سپاه بودم، بعد رفتم رادیو تلویزیون شدم مدیر رادیو، که یه ملت اونجا بود، یک نسل اونجا بود، و در واقع نسلی که باورش اگر ریشه یابی بکنید به 6 دهه قبلش برمیگرده. از انقلاب مشروطه باید خطشو بگیریم. تحت تاثیر ادبیات و گفتمان مسلط چپ بود در دهه 60 میلادی در دنیا، و به اون تزریق کرده بود مسئله بازگشت به خیشتن. من همیشه میگم پدران ما در جنبش مشروطه بین روشنفکرای خیلی هاشون بیدین مشروطه و روحانیت آل من آمدن روشنفکرها رو انتخاب کردن، شیخ فضل‌الله رو سر دارش کردن.
به حق درسته. ولی در دهه 40 ما که میگم من حالا درسته جزء روشنفکرای دهه 40 نبودم، ولی نسلی که به مام خط شد از قبل بازگشت به خیش، بازگشت به طبقات سنتی، قهوه‌چی، درشکه‌چی، روستا، غم غربت، نمیدونم ماشینیسم و اینا، همه طبقات سنتی رو آب کشیدیم از جمله روحانیت رو. یعنی در دهه 50 دیگه نه فقط مشکلی نداشت، بلکه مد روز بود که شما با مثلا دانشجو باشی با یه روحانی هم رفیق باشی و با او هشت و نشت داشته باشی. به این ترتیب در واقع روحانیت اومد به میدون. فردای پیروزی انقلاب هم عرضم تموم کنم، در دهه اول انقلاب که تقریبا مقارن است، غیر از دو سه سال اول، با 8 سالش دولت آقای مهندس موسوی بود، به نظر من تمام نسخه های روشنفکری دهه 40 رو ما پیچیدیم. یعنی اگه خودکفایی صنعتی بود کردیم، اگه ضد امپریالیسم آمریکا بود سفارتشو گرفتن نسل ما، نمیدونم دیگه دیوار قیامت کشیدیم، اگه سوسیالیست مزاجی بود ملی کردیم، اگه بازگشت به روستا بود جهاد، هر نسخه ای هم فکر میکردیم که روشنفکری تجویز شده بود آثارشو برگردین، اجرا شد، بازگشت به اسلام بود، احکام اسلامی، در مشروع فروشی ببند، غیر اون چیزایی که علما بلد بودن، حاصلش هم فاجعه شد. حاصلش هم در واقع تئوری در انتهای دهه اول انقلاب یک شکست همه جانبه خورد. و به همین دلیل هم هست که نه پشت به مدرنیته جواب داد، به همین دلیل هم از دهه 70 متفکرین پیدا شدن تو جامعه ما که این مخروط رو برعکسش کردن. آروم آروم گفتن آقا اصلا کی میگه ما باید نفی غرب بکنیم؟ عقل مدرن دستاورد بشری است که باید ما بذاریم در محور کارون دین رو بریم اصلاح کنیم که مدرنیته بتونه بیاد. قرائت ایدئولوژیک و انقلابی از دین یه قرائت شاذ و خشنی است که دین رو بیشتر از همه خراب میکنه. این قرائت رو تبدیل کنیم به یه قرائت عارفانه که پیشینه داره در فرهنگمون. و اینطوری در واقع خیلی از کسا در نسل من عوض شده. من خودم تو پراتیک صنعت، تو اجرای صنعتی مثلا دیدم همه اون حرفای سوسیالیست مزاجی و اقتصاد دولت سالار کار نمیکنه. و طرفدار در واقع اقتصاد لیبرال و بازار محور شدم و ها کذا. به هر حال تمام این فعالیت ها همونطور که عرض کردم شد فرش زیر پای آقای خمینی و نبردبانی برای بالا رفتن و به ایشون تنها بالا نرفت. در واقع روحانیت چیزی که روشنفکرها فکرشو نمی‌کردن که این دفعه اگر روحانیت رو یار بگیرن مثل مشروطه یا مثل نهضت نفت، نفت هم همین اتفاق افتاد. این دفعه حکومت چون اسمش دینیه، اسلامیه و شبکه حاضر آماده روحانیت داره، بعد همه روشنفکرها هم سر می‌بره. در عمل هم شدیم. و آقای خمینی منتها تو خود روحانیت هم تئوری ولایت فقیه ضعف‌های اساسی داره، اشکال پیدا شد. با یه دست در واقع تمام شرکایی که در انقلاب بودن، اول چپیا، ملیا، اینا رو همه رو ضد سلطنت، اول سلطنتی‌ها سربریده شدن، بعد شرکای غیر مسلمون سربریده شدن، بعد رسید به خود مسلمونا، روشنفکرها کنار زده شدن. روحانیت هم بعد توش اختلافات بروز کرد، برای اینکه اون تئوری نمیشد کار کنه. آقای خمینی مرجع کشی رو ایشون باب کرد، آقای شریعت مداری و روحانی و درسته. شیرازی و قومی و اینا در اصل ایشون سرکوب شد. اما امروز به اینجا رسید. الهی آمنا هازا. بله ببینید این پدیده به نظر من یه خود دورتر بیستیم، یه ذره بریم عقبتر. درسته ایران پیشتاز شد تو منطقه، ولی در تحلیل نهایی این زایمانی است که داره دنیای اسلام میکنه برای ورود به مدرنیته. دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. این زایمان ببینید هنوز دردناکه، هنوز داعش توش متولد میشه، طالبان متولد. اخوان المسلمین مصر رو هیچ کی باور نمیکرد بعد از 80 سال حزب اینقدر احمق باشه. هنوز اردوغان بعد از 60 سال سکولاریسم در ترکیه داره میره به سمتی که برش گردونه. این ماجرا، این زایمان در واقع به نظر من هنوز سرش به بالین آسایش نرفته. شخصا خودم نه به دلیل اینکه ایرانی ام اینو بگم، ولی واقعا بی‌طرفانه بگم، به نظر من ما ایرانی ها همونجوری که در بازگشت به خیش
و انقلاب اسلامی کردن در منطقه پیشتاز شدیم و حاصلش البته آزاد شدن خیلی نیروهای فاندمنتالیست بود. فکر میکنم در عبور از این تعریف یه قرائت عقلانی از اسلام و راه رو بر مدرنیته باز کرد و لیبرال کردن هم با جنبش سبز دیده شد که جلو افتادیم از همه و اولین بار بود که در تاریخ ما مردم به جای تکلیف شرعی و تکلیفی که دعوت روحانیت بر اساس یک حق مدنی که رأی منو پس بده، میلیون ها نفر من تو خیابون قدم و زیر پوست جامعه ما یک جنبش تمام عیار دموکراسی خواهانه و حق مدارانه به نظر من در جریانه که فکر میکنم دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره. این نوزاد خجسته متولد شده در کشور ما، سر بر میاره و فکر میکنم موج دومی که ایرانی ها بتونن آزاد بکنن دوباره منطقه رو به زلزله خواهد انداخت و راه رو برای حل این مشکل دنیا اسلام باز خواهد. امیدواریم آی سازگار. من هم ولی ما در رژیم گذشته شاهد این بودیم که 3-4 سال آخر انعطافی در رأس حکومت میدیدیم. افرادی مثلا بخشیده شدن، حزب توده افرادی بودن که حتی قصد جان شاه رو داشتن بخشیده شدن. اتفاقی در ایران افتاد، اتفاقا اگر این تحول میشد، یعنی بعد از تغییرات سیاسی اقتصادی که به وجود اومد و فضا بازتر میشد، امکان داشت خیلی روند رو تغییر کنه. درست در زمانی که اوج امکانات رشد اقتصادی ایرانه، اقشار متوسط رشد کرده، ما میبینیم در برعکس در جهت بسته شدن، یعنی اوج بسته شدن ایران 54 و 55 این زمان حزب تصاخیست. شما فکر کنید در زمان ما، اون زمان زندان بودیم، ما رو بردن همه رو افین ارتباطاتون رو بیرون قطع کردن، ویژن جزنی اینا رو کشتن اول 52 بعد از حزب رستاخیز. بعد شما زندانی کسانی رو که میگرفتن زندان، مثلا من وقتی گرفتن ارتباط با سازمان شریکای فدای خلق داشتم، خب رو نشد نوع رابطم، یعنی به این نتیجه رسیدن که یه رابطه معمولیه، بهم 3 سال زندان دادن. سال 55 یک اعلامیه کسی پخش کرده بود 3 سال زندان میگیره، یعنی سطح کاری که من کرده بودم اگر سال 55 میگرفتن ابد بهش میدادن. یعنی ام زندان ها اینقدر فرق کرده بود، محکومیت ها، دادگاه ها، شکنجه ها. شما تعداد زیادی از آدم ها هستن که الان اثر شلاق رو پاشون نمونه، کسایی که یه اعلامیه پخش کردن سال 55 گرفتنشون. یعنی در سال های 54 و 55 بسته ترین دوران دوشاست و درست برعکس شد. یعنی اتفاقا کسانی که طرف دو مثل داریوش و همایون، مثل کسانی که خودشون چارچوب رژیم پادشاهی را قبول دارن، معتقدن اونها که معتقد بودن، یعنی ایشون که امروز حضور ندارن، ایشون در نوشته هاشون میگن که رژیم شاه هر چقدر جلو رفت و امکانات بیشتری برای هم در مورد رضا شاه میگن هم در مورد محمد رضا شاه که امکانات بیشتری پیش اومد برای رشد جامعه و اقشار میانی به وجود اومدن، به جای اینکه در جهت مشارکت دادن اینها پیش بره، بیشتر در جهت دیکتاتوری فردی پیش رفت. درسته. و در ایران این اتفاق افتاد. درسته. و من به نظرم اتفاقی که در سال 56 به بعد افتاد در ایران، در اون مصاحبه هم تو پرگانم رو این تکیه کردم، گفتم کلیدش رو، سویچش رو اسفند 53 خورد، یعنی روز تشکیل حزب رستاخیز که درست بسته شدن فضا در اون زمانه، در سال 55 بازتر نشد، بسته تر شد. نه مورد تایید نه، چون مریم جان اشاره داشتم به اینکه دانشجوان خارج از کشور و روشن فکران که از خارج می اومدن تأثیر گذار بودن و شاه نمیپذیرفت، اینا رو خواستم بگم پرویز نیکخواها و امثال اونو به کار گرفتن، وارد اجتماع کردن، گذاشتن که بیان در رادیو تلویزیون کار کنن، در سازمان های فرهنگی کار بکنن. این نمودار این بود که یک مقدار انعطاف آغاز شده. ببینید شما نگاه بکنید از سال 42 که میان جلو، هرچی میان این انعطاف ها کمتر میشه. کسانی که مثلا مثل آقای پرویز نیکخواه و مثلا آقای جعفریان و غیره که قبل از اون هم خیلی از مسئولین حزب توده در سال 32 وقتی که موضعشون رو تغییر میکنن میرن تو رژیم پهلوی کار میکنن و از جاشون هم مسئولیت میگیرن، قبل از اون هم بوده، دهه 30 هم بوده، دهه 40 هم بوده، اینها تو چارچوب قرار میگیرن. بحث همه تمام باز شدن فضا، امروز هم کسانی میمکنه برن مثلا توی چارچوب همین سیستم قرار بگیرن، مسئولیت بگیرن، این یعنی باز شدن فضا نیست. باز شدن فضا یعنی اینکه شما
چهارچوب‌های دیگه‌ای رو پیشنهاد بدی و امکان حیات سیاسی داشته باشی. یعنی زمانی که شما بتونی در چهارچوب مثلا امروز باز بودن از این زاویه، امروز شما می‌بینید مثلا آقای رفسنجانی نظرات دیگه‌ای داره، آقای مثلا روحانی نظرات دیگه‌ای داره، اینا امکان حرکت سیاسی دارن. در این محدوده بس هنوز حرکت سیاسی وجود داره، ولی مثلا جمهوری خواهان امکان حرکت سیاسی ندارن. اگر کسی جمهوری خواه بوده قبلا، امروز بره مثلا سیستم فقاهتی رو بپذیره و امکان فعالیت داشته باشه، که این فضا باز شدن نیست. فضا باز شدن یعنی اون به این معنا که اخشاری که در جامعه ایران، اخشار میانی جامعه، این احساس رو داشته باشن، اون زمان وجود نداشته، این احساس رو داشته باشن که میتونن برن در یک انتخابات شرکت بکنن و در این انتخابات اون ایده ها و حرف هایی که دارن نمایندگانش انتخاب بشن. حالا ممکنه ملی باشه، یه جبهه ملی وجود داشته که بیاد 20% نمایندگان مجلس رو بتونه بگیره. اینها در اون دوره متاسفانه فضا روزنامه هایی باشن که بتونن حرف های دیگه ای بزنن. از نظر مسائل اجتماعی، از نظر مسائل فرهنگی هست شما درسته. من اشاره داشتم که آغازی بود، من نگفتم که ابتدا فضای سیاسی رو باز کردن، آغاز کرده بودن که یک مقدار فضای سیاسی، فضای سیاسی در سال 56 آغاز شد. این در سال 54 و 55 بسته تره. بعد از اینکه فشار آقای کارتر اینا وارد میشه، در طی تمام این سالها فضاهایی وجود داره. من معتقد نیستم هیچ فضایی وجود نداره، حتی سال 50 هم وجود داره، 49 هم وجود داره. فضاهایی برای حرکت سیاسی به هر حال وجود داره، برای حرکت صنفی وجود داره. ما تو دانشگاه کار میکردیم، من خودم نماینده دانشجو بودم، ولی هرچی میام جلو بسته تر میشه. به همین دلیل هم زمانی که ما مبارزه مسلحانه رو رد کردیم، معتقد بودیم میشد در اون فضاها هم کار کرد و مبارزه مسلحانه راهش نبود. بحثی که من تفکیک میکنم و مریم هم باز کرد، مجموعه این جنبشه، نه فقط تاکتیک مسلحانش. تاکتیک مسلحانه اگر مطرح باشه، بنده میگم میشد کارهای دیگه هم کرد. در بدترین فضای دیکتاتوری هم بالاخره منفضایی وجود داره که میشه کار کرد. ولی اگر شما راجع به منفضایی که چه حدی وجود داره، منفضای سیاسی، هر چی رژیم شاه اومده از 42 تا سال 56 روند مرتب بسته تر شدنه. یعنی از 42 که شما میبینید تا 56 دادگاه ها بدتر میشه، زندان ها بدتر میشه، محکومیت ها بالاتر میره، شکنجه ها بیشتر میشه، ممکنه فراز و نشیب هایی داشته شد، این مجموع به سمت بدتر شدن. سال 56 فضا شروع میشه باز شدن. این حالا موضوع بحثه که آیا این تقریبا دیر شده بود. به هر حال ضعف رژیم گذشته که در اصل ناتوانی حکومت پادشاهی در سهم کردن ملت ایران و اراده ملت در سرنوشت خودش بوده، مهمترین عامل این دگرگونی تشخیص داده می شود. به همین دلیل در هفته آینده می نشینیم پای صحبت مورخ تاریخ و تنها کسی که بیشترین اطلاعات را در مورد پادشاه ایران، یعنی محمد رضا شاه پهلوی، جمع آوری کرده. محققی که بیش از 10 سال با دسترسی به اسناد معتبر جهانی در مورد پادشاه ایران تحقیق کرده. من توجه شما را به این مسابقه اختصاصی با دکتر عباس میلانی که در دانشگاه استنفورد انجام شده در هفته آینده جلب میکنم. آقای دکتر میلانی، به باور من شما تنها فردی هستید که در رابطه با شخصیت محمد رضا شاه پهلوی تحقیق کردید. پژوهشی که شما کردید در کتاب یگانه است و فکر نمیکنم کسی دیگری انقدر به خصوصیات شاه سابق ایران آشنا باشه. جدا از نشر این کتاب، مایل هستم بدونم که دیدگاه خود شما نسبت به محمد رضا شاه پهلوی چگونه است. ولی میدونم که شخصیت شاه هم در شتابان شدن رشد اقتصادی ایران نقش داشت. بله. ایران رو دوست داشت. بله. و هم در انقلاب نقش داشت، چون آدم ضعیف الحالی بود. آدمی بود که وقتی زور داشت احساس زور میکرد، زوراور بود و به محض اینکه یک کسی پخش میکرد جا میرفت. این شخصیت نمیتونه این مملکتی رو با اون شتابی که ایران تغییر داد ترقیب پیدا بکنه و بعد به هیچ کسی دیگه اجازه فعالیت، به ملکه خودش اجازه فعالیت نمیده. در نگاه به کوچه ایرانیان با ما همراه باشید تا روزی با هم آن را به پایان برسانیم.
و ما در غربت همچنان دوره می کنیم شب را و روز را هنوز را.